امروز چنوی سکنه. خب اصلا ساعت که وقتی میاره بالا شما یک دونه چی میگن؟ موشن ترکینگ. برای از این میگه ترک و موشن کجا را؟ ساعت. یک دفعه پلی کو بسیار منظم ترک کرد. میبینی؟ این کار باعث میشه که لایتتان، خود اسکرین، همه چیز خیلی طبیعی بیاید. فهمیده شد؟ این که وقتی دست خودم پایین میکنه که یک کم ترک کنه میبینیم مسکت. متوجه شدین؟ مشکل نداره، اینما قدرش هم کار است. یک دونه نیو شما چی میگیرین؟ نول آبجکت، ادیت، نول وان، اپلای، اوکی، خلاص شد. ببینیم آغاز کارتان یک دونه نیو سولید بلک نوشته میکنین ریز. این پلاگین خونده نه؟ خونده نه نو لایت فکتوری چیزا را. میرین قسمت چوز فلیر. برای این میگن که ما از این لایت کار داریم. برای این میگه که اصلا اد باشه اینی حساب باشه. این یک دقیق قسمت ادجست کردی. برای این میگن که یک روتیت اگه داشته باشه خب خوب است. این هم قدر بد نیست. میشه که باز ما ایره آلت بگیریم، کلیک کنیم، برش بگویم که تایم ستار 50 پلی کن. 50 خیلی زیاد است. 5 این خیلی خوب است. شما برای از این میگن که اصلا ایره ما باید از چی کنیم؟ پری کمپوز مووال اتریبیوتس ریز اوکیش کو پس بگو اد پس بیا پستی از ایره کم کن. برای از این بگو که اصلا ما سایکو از نیسه تا اینی قسمت این قدرش کار نداره. چی میکنن؟ invert باز بیا برش بگو که اصل انکور پوینت از کجا باشه؟ این نیست. parent web to null object و پس بیا ام پرس کو یک کمک فیدر. برای بگو که این خو صد هست مشکل ندارم. شما برای میگین که اصلا ما نیاز داریم. شما ببینین قسمت شروع این وقتی که آمد تا اینجا وقتی قرار است که ایره تچ کنم شما میگین که این فعلا زیرو است. وقتی که تچ کرد این تو باید یک لایت بده. پلی کو چی است؟ بعد از او ای باید از یک دانه چی داشته باشه؟ سکرین. انتر کنترل وای اوکی.
frame, double click, invert, کنترل بگی این قدر یک دونه نیو سولید گریت علیکم. پس بیا چی میگیریم؟ افکتس چی نوشته میکنیم؟ گریت. از نوع چی باشه؟ یونیورس. یونیورس که گرفتی سل سایز برش تعیین کو اینقدر تکنس شم یک بته. برازی میتونی که حتی گرین انتخاب کو. گرین هم بد نیست. به این شکل 0.5 این دیگه از یک زیاد نمیگیره. شما میتونین که اینمی فریم در سر از پرته و یک کمک فیدر برش قید کو و خود گرید بگی اینجا رنگشه سفید از این انتخاب کو. این کاملا سفید بگی و پستی از این یک ذره تاریک بساز. از این یک کمک تو نزدیکای آبی بساز. پس بیا امی اسکرین در سر از این پرته. خب چند از در مجموع تایمی که در اینجا ما کار میکنیم از 23 تا 38 چند ثانیه میشه؟ 11 میشه؟ آفرین. اینجا بیا برش بگو که 11 ثانیه اصلا ما نیاز داریم. کنترل ببینیم پورا کرد. نه خب 18 و 15 چقدر دور هستن بین خود. بیا امور 18 میگیریم. بیخی زیاد شد. خب خیر با شما در کارخانگی 16 بگیرین. اینجا بیا اپتیکس کامپنسیشن پرتین سایکو اپتیکس ایره که انداختین به این شکل اسکرین بسازینش. ایسا پریس کو یک کمک جمعش کو. ای اصلا باید از نقطه مرکزیش اینجا باشه. چرا؟ به خاطر ازی که وقتی اسکیل میگیره 60 است صفرش کو. بعد از این بو که استاپ واچ سایکو 60. بعد از او تی اس و پیستی صفرش کو. پیستی ازی 100 پلی کو. صحیح شد؟ من حالا گفته بودم همین که تچ میکنم فیسبوک دنیای تخیل بیاید. خب این نقطه تچ میکنه. خب کجا؟ این نقطه در کجا؟ اینی ای خانه چندم میاد؟ سگو 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 سگو یک دونه نیو سولید بگی. سولید هم سفید باشه. اوکیش کو. برو در سر از چی میندازی؟ یونیورس هیچ کدام موشن گرافیک HUD اینجا این افکت انتخاب کو. سگو 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 همینجا بود نه؟ اینی ایسا بود؟ اینجا خب بعد از این میگیم که 0 تا اینی حساب که آمد
اینجا پس آف شود. پلی کو سیکو اینمی نقطه تایم و ساعتی که تاچ میکنم اینمی ایسا باید از ای کار شود. تمام از این سلکت کو بیارش ایسون بر ازی بگو که معلوم میشه؟ صحیح شد؟ اینجا که تاچ شد بعد از او یک دونه مسنجر بیایا ایسا پریس کو خوردش کو پرستیش آف کو از نمی ایسا باباد که می تاچ شد ای بیایا وعلیکم وعلیکم ها بالاست پیرا پریس کو پوزیشن شان کو اردویشا اینجا که پریس کردی سعی که اردوی زیره این تو برای ای بیایا تاچ خب از تو سلو کارخانگی شکار کو سعی است دگاش ساده از یک کار خودتان درست است سوال خونه است این هم بود واچ هولوگرام اینه ها؟ او را باز در کارخانه ای کار کنیم سوال نداری؟